فصل دوم. آقا محمد خان 1209 تا 1211 هجری قمری. آقا محمد خان در سال 1146 هجری قمری در پایین دست گرگان رود مثل بچه آدم متولد شد. از دوران شیرخوارگی او اطلاع دقیقی در دست نیست، اما چون در هیچ مهد کودکی اسمی از او دیده نشده است، معلوم می شود جیران خانم مادر آقا محمد خان کارمند دولت نبوده و او را به هیچ مهد کودکی نسپرده است. همینطور که در حال حاضر وقتی کودکی به سن 6-7 سالگی می رسد والدینش دستش را می گیرند و او را به دبستان می برند، آقا محمد خان هم همین که به سن 6-7 سالگی رسید و توانست خودش را روی زین اسب نگه دارد، پدر بزرگوارش دهانی اسبش را گرفت و او را یک راست برد سر گردنه. در سر گردن مدرسی بود که بچه‌های ایل قاجار در آنجا به تحصیل علوم می پرداختند. آقا محمد خان هم تحت تعالیم پدر دانشمند و معلمان سلحشور ایل قاجار در اندک زمانی انواع و اقسام کمین کردن‌های و یورش بردن‌های و سربریدن‌های و شکمپاره کردن‌های و چشم کور کردن‌های و خلاصه زدن و سوختن و بستن و کشتن و بردن‌ها را آموخت و در سن 11 سالگی به آنچنان درجه‌ای از خوانی رسید که پدر و تمام معلمان به او نمره 20 دادند و یک صدا فریاد زدند: احسنت، مرحبا. وقتی خبر قبولی شاگرد اولی آقا محمد خان به گوش مادرش جیران رسید، 4 رأس بزی که به او شیر داده بودند را جلوی آقا محمد خان آورد و در حالی که از خوشحالی اشک توی چشمان پف کرده و ترکمنیش حلقه زده بود گفت: ننه جان، شیر این 4 تا بز حلالت. مورخانی که چشم دیدن آقا محمد خان را نداشتند و از این همه استعداد او در آدم کشی احساس حسادت کرده بودند، در کتابهایشان نوشتند که آقا محمد خان در کودکی به دستور یکی از نوادگان نادرشاه افشار به نام عادلشاه که برخلاف اسمش ظالمشاه ناحقی بود اخته می شود. بنده اولین مورخی هستم که با دلایل تاریخی خواجه بودن آقا محمد خان را رد می کنم. یکی از دلایل بنده این است که انسان تا چیزی را به چشم خودش ندیده نباید باور کند. مگر عادل شاه عزیز جراح پلاستیک بودی و دماغ آقا محمد خان را عمل کرده بود تا مورخان محترم بتوانند آن را در صورت زیبای آقا محمد خان تماشا کنند؟ ضمناً تا آنجایی که اطلاعات بنده قد می‌دهد آقا محمد خان اهل استریپتیز کردن هم نبوده تا در کابارها با آهنگ قرنی دانه دانه لباسهایش را در بیاورد و مورخان محترم بتوانند همه جایش را خوب تماشا کنند. دلیل مهم دیگر بنده این است که آقا محمد خان چند زن داشته است. اگر قبول نمی کنید به آنچه امینه پاکروان در این مورد در کتاب آقا محمد خان قاجار نوشته است و بنده از صفحه 116 کتاب آقا محمد خان قاجار چهره هیدگر تاریخ نوشته آقای محمد احمد پناهی سمنانی استخراج کردم توجه فرمایید. امینه پاکروان می نویسد: خان قاجار همواره می‌کوشید که لقب دشنام‌آمیز اختخان را نشنیده بگیرد و خود را در میان مردان جا بزند. از این رو بیوه برادر خود جهانسوزی را که مادر فتحعلی خان و حسین قلی خان بود به ازدواج درآورد تا از یک سو خلق را سردرگم و از سوی دیگر رشته‌های اتحاد خانواده را استوارتر کند. این بیوه برادر که از همان وقت لقب مهد علیا ملکه مادر بدو داده بود هم خون خودش بود. مطمئن بود که این زن ترکمن با علاقه آتشینی که به همبستگی‌های طایفگی و سود فرزندان و گرفتن انتقام نخستین شوی خود داشت به او خیانت نخواهد کرد. چون به پادشاهی رسید و توانست حصاری از سکوت احترام به گرد خویش کشد، زنان دیگری گرفت. از آن جمله گلبخت خانم، دختر یکی از سران ترکمن را یاد می‌کنند که زن عقدی بوده و پس از آقا محمد خان حق ارث پیدا کرده بود. توجه فرمودید؟ آقا محمد خان اخته نبود.
به عقیده بنده مردان نان به نرخ روزخور زمان او اخته بودند که حاضر شدند چنان موجود وحشتناکی را به پادشاهی خویش برگزینند. حالا که صحبت از مردمان نان به نرخ روزخور پیش آمد، بد نیست کشف بسیار مهم تاریخی را که کردم برایتان شرح دهم. البته یادتان باشد که کاشف بنده هستم و این کشف مهم را در همین کتاب به نام خودم به ثبت میرسانم. چندی پیش همینطور که داشتم کتاب‌های تاریخی را ورق می‌زدم و دنبال وقایعی مربوط به دوران قاجاریه می‌گشتم، درست مانند کریستوف کلمب که بدون هیچ گونه قصد قبلی ناغافل قاره آمریکا را کشف کرد، بندم ناغافل جانور عجیب و غریبی را کشف کردم که در وهله اول از هیبت او مو بر اندامم راست شد. حالا اگر این جانور به کوچکی اتم بود، از اینکه مورخان تا به حال آن را ندیده و کشف نکرده بودند تعجب نمی‌کردم. اما تعجب اینجاست که این جانور از سلسله جبال البرز هم گنده تر است. حالا چطور شده که مورخان آن را ندیدند؟ از شگفتی‌های عالم تاریخ است. شاید قسمت چنین بود که افتخار این کشف نصیب بنده شود. اولین مرتبه‌ای که با این جانور روبرو شدم، از ترس جلوی چشمانم سیاهی رفت و زبانم به لکنت افتاد و فشار خونم پایین و بالا شد. خلاصه نزدیک بود از وحشت سکته کنم که به لطف خداوند تبارک و تعالی به خیر گذشت. درست است که این جانور افسانه‌ای نیست و بعداً شما خوانندگان محترم متوجه خواهید شد که این جانور واقعاً موجود واقعی است. اما آنقدر عجیب و غریب است که نمونهش در افسانه ترین افسانه ها هم پیدا نمی شود. حالا شکل شمایلش را برایتان تعریف کنم تا بدانید تا چه اندازه عجیب و غریب است. قد این جانور از 10 متر و 20 متر و 100 متر گذشته. قدش کمی بلندتر از 2500 سال تاریخ شاهنشاهی ایران است. هر دیو و غولی بالاخره یک سر و 2 دست و 2 پا دارد. اما این غول بیشاخ و دمی که بنده کشف کردم دارای میلیون ها سر و چشم و دست و پاست. دستهایش مسلح به شمشیر و نیزه و گرز و چماق و ساطور و خنجر و تفنگ می باشد. آنچنان از سر و پایش خون می چکد که انگار از دریای خون بیرون آمده باشد. در طول تاریخ با میلیون ها چشمی که داشته همیشه مواظب مردم بوده تا جرأت نکنند و حرفی برخلاف حکومت پادشاهان وقت نزنند و حرکتی برخلاف منافع پادشاهان از آنها سر نزند. با میلیون ها دهانی که داشته همیشه به روی پادشاهان و فرمانروایان تبسم کردی و در عوض بر سر مردم فریاد کشیده است. اگر به دنبال قاتل واقعی حضرت عیسی می‌گردید به شما اطمینان می‌دهم که قاتل او همین جانور است. همین جانور بود که بر سر حضرت محمد خاکستر داغ ریخت. او بود که در سپاه معاویه و یزید شمشیر زد. او بود که سر آزاد مردان جهان را بر سر نیزه کرد. او بود که عین الغزات را شمع آجین کرد و در حالی که آن جوان در آتش می‌سوخت بر گرد او رقصید و شادی کرد. او بود که در شهر اصفهان در یک روز 700,000 انسان را سر برید و همو بود که در سبزوار از کله کشته شدگان مناره ساخت. اکنون این جانور، این حیوان درندی و بیچشم و روی سنگدل را به شما معرفی می کنم. اسم او را بنده بعضی از مردم گذاشتم. بله، همین بعضی از مردم ها بودند که در طول تاریخ هزاران هزار جنایت و خیانت و جاسوسی و مردم آزاری کردند. و متاسفانه اسمی هم در هیچ تاریخی از آنها برده نشده است. تمام خیانت‌ها، جنایت‌ها، شرارت‌ها، کوفتن‌ها، شکستن‌ها، سربریدن‌ها، سوختن‌ها، ویران کردن‌ها، به بردگی بردن‌ها، غارت‌ها، بی‌ناموسی‌های و هزاران عمل زشت و ناپسند دیگر توسط همین بعضی از مردم صورت گرفته. ولی متاسفانه چهره منحوس و کریه این دیو خدا نشناس بیچشم و رو، این جانور خونخوار و خونریز و موذی، همیشه در پناه نام چند نفر انسان بیگناه، حداقل میتوان گفت کم گناه، به نام اسکندر، چنگیز، آتیلا، فرعون، تیمور لنگ و امثال اینها پنهان شده است.
و مورخان گمراه به جای اینکه این موجود شریر را ببینند و در کتابهایشان او را سرزنش قرار دهند به جای آنکه این موجود شریر را ببینند و در کتابهایشان او را مورد سرزنش قرار دهند، همیشه اوقات این خائن خودفروش وطن فروش را نادیده گرفته به سراغ چنگیز و تیمور و اسکندر و آتیلا رفتند. شما منصفانه قضاوت کنید. اگر این بعضی از مردم نبودند، تیمور لنگ جرأت آن را داشت که 3 مرتبه به کشور ایران رو یورش بیاورد و از کله مردم بیگناه مناره بسازد؟ آیا چنگیزخان بدون کمک و مساعدت و همراهی این بعضی از مردم می توانست سرتاسر قاره آسیا و نیمی از اروپا را به آتش و خون بکشد؟ آیا معاویه می توانست به جنگ حضرت علی بیاید؟ آیا یزید می توانست واقعه کربلا را ایجاد کند؟ فتح علی شاه می توانست به تنهایی هزاران زن در حرمسرا نگه دارد؟ محمود افغان، آن مرد دیوانی ابله، می توانست تاج پادشاهی ایران را بر سر خودش بگذارد؟ ظل السلطان نور چشم ناصرالدین شاه می توانست در شهر اصفهان مرتکب آن همه ظلم و ستم گردد؟ محمد علی شاه می توانست دلیرمردان و روشنفکران و آزادی خواهان را به دار بیاویزد و مجلس شورای ملی را به توپ ببندد؟ و هزاران جنایتکار دیگر می توانستند مرتکب آن همه جنایت شوند؟ به طور یقین نمی توانستند. پس آنها به اتکای چه کسانی و به پشتگرمی چه افرادی و توسط چه اشخاصی مبادرت با آن همه ظلم و خیانت کردند؟ حالا دیگر شما همان جانور را می شناسید و می دانید اسمش بعضی از مردم است. از اینجا به بعد هر جا که نوشتم بعضی از مردم، بدانید منظور چه کسانی هستند. معمولا این بعضی از مردم ها از طبقه رجاله های و لات های و آدم های بی سر و پا هستند که دل آدم از حرکات ناجوان مردانی آنها آنطوری که باید و شاید به درد نمی آید و انسان آنها را به خاطر شعور کم و ناآگاهی هایشان می بخشد. اما وقتی عده‌ای از علمای و حکمای و دانشمندان و نویسندگان و شعرای و متفکران اهل علم و ادب را می‌بیند که به خاطر کسب شغل و مقامی و یا دریافت کیسه‌ای پول خودشان را به این ارزانی به پادشاهان و درباریان فروخته و جزو همان دسته بعضی از مردم درآمدند، دل انسان آتش می‌گیرد و حیران می‌ماند که به روح آنان چه لعن و نفرینی بفرستد. بنابراین بعضی از مردم در دوره آقا محمد خان بودند که باعث آن همه فجایع شدند، نه آقا محمد خان عزیز بنده. بعد از کشته شدن محمد حسن خان عشاق باش، آقا محمد خان که ارشد اولاد او بود، به عنوان گروگان به نزد کریم خان زند به شهر شیراز فرستاده شد. وکیل و رعایا اگرچه ظاهرا آدم لور ساده‌ای به نظر می رسید، اما باطناً مرد بسیار فهمیده و سنجیده‌ای بود و می دانست آن خان اخته عزیز مثل مرحوم پاپاجانش دست به کوهنوردیش خیلی خوب است. اگر آزاد باشد تمام گردنه‌های مملکت به خطر می افتد. لذا آقا محمد خان را محترمانه در شهر شیراز بیخ ریش خودش نگه داشته بود. آقا محمد خان برادری داشت به نام حسین قلی خان، معروف به جهانسوز. این آقای جهانسوز پدر فتح علی شاه خودمان است. برای آنکه پدر فتح علی شاه خواهان کشورگشای ایران زمین را بشناسید، چند نمونه از رفتار آن مرد نیمه وحشی و تمام دیوانه را به عرضتان میرسانم. این آقای حسین قلی خان جهانسوز را اگر اجل مهلتش داده بود، درست حسابی جهان خداوند تبارک و تعالی را سر تا سر به آتش کشیدی و سوخته بود. آقای جهانسوز با اسم با مسمایی که داشت از طرف کریم خان زند به عنوان حاکم سمنان و دامغان و شاهرود و بسطام منصوب شده بود. حالا چرا کریم خان زند با آن همه جوانمردی و هوش و ذکاوت این تحفه نطنز را حاکم ولایات ایران کرده بود معلوم نیست. باید رفت از کریم خان پرسید.
در زمانی که این شخص حاکم ولایات سمنان و شاهرود بود، شخص دیگری به نام محمد خان سوادکویی حاکم مازندران بود. حسین قلی خان جانسوز یک روز همینطور که در دامغان تکیه به پشتی داده بود، ناگهان هوس آبگوشت مازندرانی کرد. خدا نکند یک خانه قاجار هوس چیزی را بکند. اگر هوس کرد، هر طور که شد باید به هوس خودش برسد. مخصوصا اگر پسر محمد حسن خان کچل باشد و پدرش به اندازه 14 مسقال یاقوت ارزش داشته باشد. آقای جانسوز فوراً دستور داد که اسبها را زین کنند و برای خوردن آبگوشت مازندرانی راهی مازندران شد. محمد خان سوادکویی حاکم مازندران بیخبر از هر جا تازه از خواب بیدار شده بود و در حال خمیازه کشیدن بود که آقای جهانسوز به همراهی بعضی از مردم که در رکابش بودند مثل عجل معلق از راه رسید. آقای محمد خان سوادکویی را دستگیر کرد و به طرف دامغان بازگشت. چون قبلا دستور داده بود دیگی را بر سر بار بگذارند، وقتی به دامغان رسید آب درون دیگ در حال قلقل کردن بود. به مجرد رسیدن دست و پای محمد خان سوادکویی را گرفتند و انداختند توی دیگ آب جوش. آنچنان آبگوشتی از آن مازندرانی بینوا درست کردند که بیای و تماشا کن. وقتی خبر این آبگوش پختن خانداداش به گوش آقا محمد خان در شیراز میرسد، از ترس غضب کریم خان قضای 1 سالش را بر می دارد و در شاه چراغ متحسن می شود. بالاخره غضب کریم خان که برخلاف همه خانها این یکی بر حسب اتفاق خان خوب و رعیت پروری بود، فرو می نشیند و خودش به شاه چراغ می رود و آقا محمد خان را از تحسن در می آورد و به جای محمد خان سوادکویی که آبگوش شده بود، برادرزاده او مهدی خان را حاکم مازندران می کند. هنوز این خان جدید درست حسابی از گرد راه نرسید و عرقش خوش نشده بود که حسین قلی خان جانسوز با 500 سوار از گرد راه می رسد و مهدی خان را دستگیر کرد و آنقدر آب تنباکو به خوردش می دهد که آن بینوا مجبور می شود برای همیشه بمیرد. محمد هاشم آصف در کتاب رستم التواریخ شرح مفصلی در مورد این واقعه نوشته که من تنها چند سطر از آخر آن شرح مفصل را برایتان می نویسم. و فرمود آب تنباکو چندان به خوردش دادند تا مرد. مادر مهدی خان قرآنی به دست گرفته در خدمت آن والاجا آمد و عرض نمود که ناموس ما را به این قرآن ببخشید. فرمود بعد از بوسیدن قرآن بخشیدم، اما زن کوچک جمیله مهدی خان را برای من بفرست. و فرستاد و همه اموال و اسباب مهدی خان را ضبط نموده و فی‌الفور عریضه‌ای با چاپاری در شیراز به خدمت والاجا آقا محمد خان برادرش فرستاد. دوباره آقا محمد خان رفت در شاه چراغ متحسن شد. دوباره کریم خان غضبناک شد. خلاصه دوباره غضب کریم خان فروکش کرد و رفت آقا محمد خان را از تحسن درآورد. راجع به عاقبت این آقای جانسوز هر مورخی چیزی نوشته است. مثلا در صفحه 343 کتاب خواجه تاجدار آمده: مورخین دوره قاجار راجع به توطئه قتل حسین قلی خان جانسوز شاه روایات مختلف نوشتند و هر مورخ توطئه قتل جانسوز شاه را یک جور ذکر نموده است. در کتب مورخین دوره قاجاریه تاریخ قتل حسین قلی خان ثابت نیست و در مورد روز قتل و ماه و سال آن اختلاف وجود دارد. بعد در چند صفحه نوشته که فلان مورخ نوشته آقای جانسوز به دست 3 نفر از ترکمنهای کوکلان کشته شده و همان مورخ نوشته که به دست 1 نفر به نام آرتق کشته شده. انگار این آقایان مورخان خیلی بیکار هستند که وقتشان را صرف اینجور چیزها میکنند. به عقیده بنده کشته شدن آقای جانسوز مهم است. حالا میخواد آن بنده خدا به دست 3 نفر کشته شود یا 1 نفر. اسم قاتلش آرتق باشد یا مارتق. در 22 جمادی الاول کشته شده باشد یا در 22 جمادی الثانی. همین که آقای جانسوز کشته شده باشد کافی است که مردم چند صباحی نفسی به راحتی بکشند. این از خانداداش آقا محمد خان و پدر آقای فتحعلی شاه که در زمان خودش فتح‌های درخشانی کرد و بعداً خدمتش خواهیم رسید.
اجالتا هنوز اول کار آقا محمد خان است. رحیم زاده صفوی در صفحه 95 کتاب اسرار سقوط احمدشاه در مورد رفتارهای انسانی و مردمی آقا محمد خان در زمان اسارتش در شهر شیراز می نویسد: آقا محمد خان قاجار برای دوستانش حکایت می کرد. هنگامی که کریم خان زند از بیم سرکشی ها و طغیان های دائمی مرا به ایالت شیراز محکوم ساخت، منتهای احترام را در حق من به کار می برد و همه جا رعایت خاطرم را منظور و در مسائل عمده کشور با من مشورت می کرد. و اما در مقابل من با آن همه عزت و حرمت و رفاه هیچگاه فشار احساسات کینه توزی انتقام آرام نداشتم و چون کاری دیگر از دستم بر نمی آمد، با قلم تلاشی که در جیبم داشتم قالیه های و قالیچه های قیمتی را در تنهایی سوراخ و پاره می کردم و بدین طریق حس انتقام را تسلیت می دادم. و حالا که آن فرش های زیبا به اختیار خودم در آمده، تأسف می خورم که چرا سوراخ شده است. خوانندگان گرامی، بنده و شما باید یادمان باشد اگر آقا محمد خان را به خانمان دعوت کردیم، یا قبلا قلم تراشش را ازش بگیریم یا حداقل او را تنها نگذاریم، وگرنه قالیه های نازنین ماشینی ما را سوراخ می کند. تا آقای کریم خان زند زنده بود، آقا محمد خان هم خودش را زده بود به مشمردگی و نهایت سرکشی و یاغیگری هایش منحصر به همان قلم تراش و پاره کردن قالی ها محدود شده بود. اما همین که در تاریخ 13 صفر سال 1193 هجری قمری مرغ روح کریم خان به سوی عالم باقی به پرواز درآمد، آقا محمد خان هم سوار بر اسب راهوار ترکمنی شد و از شهر شیراز به سوی تهران و سپس به سوی مسقط و رأس ایل قاجار در استرآباد به پرواز درآمد. بعد از مرگ کریم خان کسی به فکر محمد خان و فرار او نبود. در حالی که هنوز نعش کریم خان مرحوم دراز به دراز رو به قبله افتاده بود، به خاطر تصاحب تخت تاج سلطنت سران زندیه به جان هم افتادند و آنطور که شایسته و زیبنده هر خانی است داد خانی خود را دادند. زمانی که زکی خان برادر کریم خان دستور داد به عنوان نمونی و مسئوله سر 16 تن از دلیرترین شاهزادگان زندیه را گوش تا گوش ببرند، در همان زمان آقا محمد خان به تهران رسیده بود و میخواست به طرف استرآباد حرکت کند. زمانی که ابوالفتح خان پسر کریم خان به دست عموی خودش صادق خان کور شد، آقا محمد خان برای خودش سپاهی فراهم کرده بود. خلاصه چه درد سرتان بدم؟ تا خانهای محترم زندیه یکی بعد از دیگری همدیگر را کشتند و کور کردند، از میان برداشتند و نوبت پادشاهی به لطفعلی خان زند رسید، آقا محمد خان هم در آن مدت مازندران و گیلان و تهران و اصفهان را مسخر کرده و با بعضی از مردمهایش به نزدیک شهر شیراز رسیده بود. لطفعلی خان زند که جوان شجاع و شمشیر زنی بود، شهر شیراز را به دست شخصی به نام حاجی ابراهیم کلانتر سپرد و با معدودی سپاهی از شهر خارج شد و زد به قلب سپاه آقا محمد خان. از آن طرف حاجی ابراهیم کلانتر هم نامردی نکرد و فوراً دروازه‌های شهر شیراز را پشت سر لطفعلی خان زند سپاهیانش بست و به زبان بیزبانی به لطفعلی خان زند گفت: سفر به خیر، دست خدا به همراهت. لطفعلی خان هم که دید راهی به شهر ندارد، با جنگ و گریز خودش را به شهر کرمان رساند. مردمان کرمان که آدم‌های مهمان نوازی بودند، با آغوش باز او را پذیرفتند و همینطور که داشتند مهمان عزیز و تازه واردشان را نوازش می‌کردند، یک مرتبه از متوجه شدند ای دل غافل، آقا محمد خان با هزاران نفر از بعضی از مردم‌هایش شهر کرمان را مانند نگین انگشتری در میان گرفته است. حالا بیا درستش کن. مردان کرمان مجبور شدند اجالتا به جای نوازش لطفعلی خان زند تیر و کمان و تفنگ‌های حسن موسایی سرپر خود را بردارند و بروند بالای برج و باروی شهر و شروع کنند به تیراندازی.
زنان کرمانی هم چادرهایشان را بستند به کمرشان و دست جمعی رفتند بالای حصار. این تصنیف بند تنبانی را جیغ زنان برای آقا محمد خان مظلوم و رحیم دم گرفتند. آقا محمد خان اخته، تا کی زنی شلخته، قدت میاد رو تخته، این هفته نه اون هفته. حالا شما خوانندگان خودتان را بگذارید جای آقا محمد خان شلخته. ملاحظه بفرمایید بعد از شنیدن این تصنیف، آن هم از زبان زنان کرمانی در مورد اخته بودن، چه حالی پیدا می کنید؟ خدا را خوش می آمد که به سرداری جلوی سپاهیانش مسئله اخته بودنش را مطرح کنند و بگویند قدش میاد رو تخته، تازه تاریخ روی تخت رفتنش را هم معلوم کنند. من اگر جای آقا محمد خان رحیم بودم، بعد از فتح شهر کرمان علاوه بر چشمان مردان کرمانی دستور میدادم زبان همه زنان کرمانی را از بیخ ببرند. از آنجایی که دنیا اکثرا کام نامردان بودی و ضمناً شعر و شعاران علیا مخدرات هم بند تنبانی بود، لذا پیشبینی های آنها هم آبکی از کار درآمد و قد رعنای آقا محمد خان عزیز نه آن هفته و نه هفته های بعد روی تخته نیامد که نیامد. در عوض محاصره شهر کرمان تنگتر شد. عاقبت لطفعلی خان دلیر از مهمان نوازی کرمانیان تشکر کرد و آنان را به دست با کفایت آقا محمد خان سپرد و خودش سوار بر اسب معروفش قران شد و از شهر کرمان فرار کرد و به سوی شهر بم رفت. حاکم بم که فطرتاً مردی بود از جماعت بعضی از مردم اصلا اهل مهمان نوازی این حرف ها نبود، لطفعلی خان نازنین را دستگیر کرد و او را با چند کارتون خرمای مضافتی و چند کارتون پرتقال و نارنگی تحویل سربازان سلحشور خان قاجار که به دنبال او آمده بودند داد و رفت به کار خودش. سربازان خان قاجار هم لطفعلی خان را با خفت و خواری به کرمان آوردند. همین که آن جوان رعنای و زیبا و دلاور به سربازخانه کرمان رسید، آقا محمد خان برای آنکه زهر چشمی از او گرفته باشد دستور فرمود اجالتا 2 جفت چشم لطفعلی خان را از کاسه درآوردند. به این میگویند زهر چشم قجری. در فاصله فرار و دستگیری لطفعلی خان، بعضی از دروازه‌بانان مهمان نواز شهر کرمان که جزو بعضی از مردم بودند، از آن همه مهمان آزاری حوصله‌شان سر آمدی و دلشان برای آقا محمد خان که همینطور سیخ بیرون دروازه ایستاده بود سوخت. یواشکی دروازه را به روی آن مرد رحیم و رئوف گشودند و در حالی که لبخند خوش آمد بر لب داشتند به آقا محمد خان و سپاهیانش عرض کردند بفرمایید تو، منزل خود شماست، قدم روی چشم. آقا محمد خان هم که شرمنده آن همه احسان بود، با سپاهیان نجیب و اصیل خود قدم رنجه فرموده 4 نعل وارد شهر کرمان شد. بعد از ورود به شهر کرمان، آقا محمد خان نجیب نگاهی به قد بالای مردان سیاه سوخته کرمانی انداخت و دید آن مردان رشید و دلاور چیز به دردخوری جز 2 حلقه چشم سیاه و جذاب در صورتشان ندارند. برای آنکه آنها را تنبیه پدرانی و کوچکی کرده باشد و زهر چشمی گرفته باشد، دستور فرمود چشمان آنان را درآوردند. از روزی که وارد کار تاریخ و تاریخ نویسی شدم، دادم از دست این آقایان مورخان به آسمان بلند شده است. خدا نکند آدمگیر مورخ جماعت بیفتد. درست حسابی اعصاب آدم را فرسوده می‌فرمایند. انگار تا باری هیچ کس نبوده به این مورخان بگوید هی آقایان مورخان محترم، چرا در مورد یک واقعه تاریخی این همه ضد و نقیض می‌نویسید؟ باور کنید اگر 10 کتاب از 10 مورخ را مطالعه بفرمایید، می‌بینید درباره فلان جنگی که در فلان جا اتفاق افتاده است به 10 روایت مختلف قلم فرسایی فرمودند و در مورد محل جنگ، روز جنگ، تعداد لشکریان 2 جناح، تعداد کشته شدگان، اسم سرداران و 10 ها مورد دیگر زمین تا آسمان با هم اختلاف دارند. مثلا در مورد تعداد چشمی که جناب آقا محمد خان مهربان از مردم کرمان درآورده است،
هر مورخی چیزی نوشته است. یکی مرقوم فرموده که 70,000 چشم بوده، دیگری نوشته 35,000 جفت چشم بوده که جمعش می شود 70,000 چشم. سومی فرموده که 7 من چشم بوده، البته من تبریز و من ری را هم ذکر نفرموده است. یکی دیگر که مورخی سخاوتمندی بوده به جای 7 من ناقابل عدد 70 من را نوشته است. مورخی دیگری صحبت از 20,000 جفت چشم کرده. انگار مسائل مهم تاریخی در کشور مسخره دست مورخان محترم است. آدم بین این همه اعداد و ارقام جور و جور حیران میماند و نمیداند کدام قول را قبول کند. حالا که هر کی به هر کیه، بنده هم می نویسم که آقا محمد خان در شهر کرمان 700 متر چشم از مردم کرمان درآورد. اینجوری فکر میکنم مورخان آینده درست حسابی حیران شوند. آنچه مسلم است آقا محمد خان مهربان غیر از آن دروازه‌بانان مهمان نواز که دروازه را به روی او گشودند و جمعی از جاسوسان و بادمجان دور قابچینان، بقیه مردم کرمان را از دم کور فرمود. ویکتور برار در کتاب انقلابات ایران در این مورد می نویسد: حکایت می کنند که وی 70,000 چشم آدمی را خود با نوک کاردش در سینه هایی شماره کرده بود، به مزایده گذاشت. همین مورخ در همان کتاب در صفحه دیگری می نویسد: 7,000 جفت تا 20,000 جفت هم نوشتند. این طرز تاریخ نویسی مورخان بنده را یاد حکایتی از زادگاه هم شهر رفسنجان انداخت. میگویند شخصی از یکی از پسته‌داران متمول شهر رفسنجان میپرسد: آقای فلانی، محصول پسته امسال باغات شما چقدر است؟ آن آدم پسته‌دار و متمول که آدم ساده‌لوح و نیمه ابلهی بوده صادقانه جواب میدهد: والا نمیدانم، همین دیروز مباشرم آمد و گفت 5,000 من یا 500,000 من، خلاصه در همین حدود هاست. اما در مورد زنان و دختران کرمانی استاد دکتر باستانی پاریزی در کتاب آسیای 7 سنگ مرقوم فرموده است: بسیاری از دختران را پدران و مادران در سوراخ‌های بخاری و کندوهای خانه ها نهادند و آن را تیغه کردند و به گل گرفتند. چون مردان کرمانی کور شده بودند و دیگر نمی توانستند جمال زیبای زنانشان را تماشا کنند، آقا محمد خان هم که برخلاف نوشته مورخان مرد بسیار دست و دلباز و بخشنده‌ای بود، دستی در کیسه خلیفه کرد و به نیابت از طرف مردان کور کرمانی همه زنان و دختران آنها را به سپاهیانش بخشید. میگویند آن مرد بزرگوار آنقدر سخاوتمند و باگذشت و به اصطلاح مرد بود که همه دختران و زنان زیبا را به سپاهیان بخشید و یکی از آنها را برای خودش برنداشت. سپاهیان هم به عنوان جایزه عروس خانم ها هرچه به دستشان رسید برداشتند و همراه خودشان بردند که بردند. بعد از آن که آقا محمد خان از مردم مهمان نواز کرمان به نحو احسن زهر چشم گرفت و مردانشان را کشت و کور کرد و شهر را به آتش کشید و مبدل به ویرانه ساخت و دختران و پسران کرمانی را به رسم کنیزی و غلامی برداشت، قصد مراجعت به تهران داشت. با کور مردان کرمانی وداع حزن‌انگیزی کرد و در حالی که این بیت شعر سعدی را با صدای بغض‌آلود زیر لب زمزمه می کرد: بگذار تا بگریم چون ابر در بهاران، کز سنگ ناله خیزد روز وداع یاران، یک پنجه اشک هم به خاطر فراق از مردم نازنین کرمان ریخت و با چشمی گریان و دلی بریان راهی تهران شد. آقا محمد خان مهربان در مراجعت به تهران لطفعلی خان زند نابینا را هم به ریسمانی به دنبال اسب است و او را با پای پیاده تا تهران همراه اسب دواند. خوشبختانه از کرمان تا تهران راه چندانی نیست که آدم دلش به حال لطفعلی خان بسوزد. فقط 1200 کیلومتر است. به قول معروف یک جیغ راه بود. البته یک جیغ راه در گوشی تلفن.
لطفعلی خان بینوا هم ضمن پیمودن آن جیغ راه دراز کبیری این دو بیتی را که خودش سروده بود زیر لب می‌خواند و می‌دوید. یا رب ستدی مملکت از همچو منی، دادی به مخنثی نه مردی نه زنی. از گردش روزگار معلومم شد، پیش تو چه دف زنی چه شمشیر زنی. طفلکی لطفعلی خان زند چون جوان و نپخته و تاریخ را مطالعه نفرموده بود، لذا نمیدانست که در طول تاریخ چه سرهای پر از علم و دانش و معرفتی به دست چه رجاله هایی بریده شده و بر بالای نیزه ها رفته است. او نمیدانست که این دنیای دون اکثرا به کام همان رجاله ها بوده است. اگر میدانست هرگز آن دو بیتی را نمی سرود و به جای آن دو بیتی این دو سه بیت از غزل بنده را زمزمه می‌فرمود. الا یا ایها الساقی ادر کأسا و ناولها، که دنیا بر مراد نانجیبان است و جاهلها. به هر فرقه نظر داری عجب نبود که می‌بینم، فروغ ماه رخسارت میان جمع باطلها. چه می‌خواهم از این دنیا جهان تا بوده این دیده، نشان فتح و پیروزی به بازوبند قاتلها. متاسفانه بنده در آن زمان نبودم که این غزل را بسرایم و بدهم به لطفعلی خان نازنین تا در طول آن مسافرت برای دل خودش زمزمه کند. بنده اگر وارد مسائل شعر و شاعری شوم دیگر بیرون رفتنم خیلی مشکل می شود. یک مرتبه دیدید که تاریخ سلاطین قاجاریه وصل شد به رودکی سمرقندی. پس بهتر است از همینجا برگردیم سر مطلب خودمان. بالاخره آقا محمد خان و سپاهیان پیروزمندش به تهران رسیدند. همین که در تهران چشم آقا محمد خان به زخم‌های بدن و جراحات پای لطفعلی خان افتاد، دلش خیلی سوخت و به گریه افتاد. همانطور که گلوله گلوله اشک می‌ریخت دستور فرمود لطفعلی خان را خفه کنند. مردمان دور زمانه که لطفعلی خان زیبا و شجاع را دوست می‌داشتند از داستان غم‌انگیز و سرانجام شومان جوان مرگ متأثر شده برای او ترانه‌ای ساخته بودند که با آهنگ غمناک می‌خواندند و ای بسا می‌گریستند. بنده قسمتی از این ترانه را از کتاب ترانه‌های ملی ایران تألیف آقای پناهی سمنانی برایتان نقل می‌کنم. هر دم صدای نی میاد، آواز پی در پی میاد، لطفعلی خانم کی میاد، روح و روانم کی میاد. بالای بام اندران قشون اومد مازندران، بازم صدای نی میاد، آواز پی در پی میاد. جنگی کردیم نیمه تمام، لطفی میره شهر کرمان، بازم صدای نی میاد، آواز پی در پی میاد. حاجی تو را گفتم پدر، تو ما را کردی در به در، خسرو دادی دست قجر، بازم صدای نی میاد، آواز پی در پی میاد. لطفعلی خان مرد رشید، هر کس رسید آهی کشید، مادر خواهر جامه درید، لطفعلی خان بختش خوابید، بازم صدای نی میاد، آواز پی در پی میاد. بعد از آن که عرق بدن اسب‌های و سپاهیان آقا محمد خان خشک شد و خستگیان راه دراز از تنشان در رفت، آقا محمد خان آنها را برداشت به سمت گرجستان حرکت کرد. وقتی به گرجستان رسید شهر تفلیس را محاصره کرد. در آن زمان شخصی به نام اریکلی حاکم گرجستان بود. اریکلی که مرد دلیر و شجاعی بود با سپاهش برای مقابله از شهر تفلیس خارج شد، اما خیلی زود فهمید که حریف قوی پنجه است. خلاصه شکست خورده به کوهستان‌های گرجستان فرار کرد و چون نمی‌تواند شهر تفلیس را با خودش ببرد، لذا شهر تفلیس ماند و سپاه جبار آقا محمد خان مهربان. آقا محمد خان وقتی وارد شهر تفلیس شد درست حسابی پدر شهر و پدر مردم تفلیس را درآورد. به این عبارت که دستور داد همه بناهای زیبای شهر از جمله کلیساها را با خاک یکسان کردند.
سپس مردان و زنان و کودکان تفلیسی را به 2 دسته زشت و زیبا تقسیم کرد. زشت‌ها را از دم تیغ گذراند و زیباها را برداشت همراه خودش به تهران آورد. آنها را به عنوان کنیز و غلام بچه فروخت و پولهایش را گذاشت در بانک. آقا محمد خان وقتی با چنان دست پری به تهران بازگشت، بعضی از مردم متملق عرض کردند قربان قبله عالم برویم. الان موقع آن است که منت بر مردم ایران بگذارید و رسما تاجگذاری فرمایید. آقا محمد خان مهربان هم که برای اولین مرتبه یک جمله حرف حسابی از اطرافیانش شنیده بود، چون در ضمن آدم با سلیقه‌ای هم بود، دستور داد چیزی شبیه به کماجدان را با رنگ قرمز کردند. سپس مقداری مروارید و یاقوت و زمرد به اطراف آن دیگ چسباندند و اسمش را گذاشتند تاج و در نوروز 1210 هجری قمری آن کماجدان را گذاشت روی سرش و رسما تاجگذاری فرمود. در همان روز تاجگذاری، چون خودش با همه زنهایی که گرفته بود، معزالک آن زنها انگار عقیم بودند و صاحب فرزندی نبود، به اجبار پسر برادر مرحومش همان آقای حسین قلی خان جانسوز به نام بابا خان را به ولیعهدی خود انتخاب کرد و بدین وسیله نور چشمی ملت شریف ایران معلوم شد. به دستور همان بعضی از مردم شهرها چراغانی شد و ملت عزیز ایران یک وعده آبگوشت و پلو خوردند و به اندازه دانه‌های برنج و اتم‌های گوش به میمنت تاجگذاری پدر اختی تاجدارشان دست زدند و هورا کشیدند. تا یادم نرفته در مورد وزیر آقا محمد خان هم بنویسم. حاج ابراهیم خان کلانتر را که یادتان می آید. همان بابای نمک نشناسی که دستور داد دروازه‌های شهر شیراز را به روی لطفعلی خان سپاهیانش ببندند. حالا یادتان آمد؟ بله، همان آقای حاج ابراهیم خان کلانتر که بزرگترین خیانت را به لطفعلی خان و بزرگترین خدمت را به آقا محمد خان کرده بود، تحت لقب اعتماد الدوله وزیر آقا محمد خان شد. این آقای وزیر حکومت تمام شهرهای ایران را بین پسران و خویشاوندان خود تقسیم فرموده بود. در مجله خواندنی‌های سال 1324 شماره 6 نوشته است: روزی شخصی به شکایت نزد اعتماد الدوله آمد و اظهار کرد حاکم شیراز که از اقوام شماست با من بدرفتاری می کند. وانگاه دلایل خود را ذکر نمود. اعتماد الدوله قانع شد، جواب داد تو را به اصفهان میفرستم. آن شخص گفت اصفهان هم در اختیار پسر برادر شماست. اعتماد الدوله گفت پس برو بروجرد. مرد گفت آنجا هم یکی از اقوام شما حکومت می کند. صدراعظم چند شهر دیگر را نام برد و آن شخص با ذکر نام حاکم همان ایراد را تکرار کرد. سرانجام اعتماد الدوله متغیر شد و گفت به جهنم برو. مخاطب جواب داد آنجا هم مرحوم پدرت هست. بعد از مراسم تاجگذاری و انتخاب ولیعهد، آقا محمد خان که شنیده بود جواهرات نادرشاه نزد نوه کورش شاهرخ میرزا فرمانروای خراسان است، ناگهان به یاد امام رضا و زیارت قبر آن حضرت افتاد. در پی آن تمایلات مذهبی بود که سپاهیانش را برداشت و مثل اجل معلق خودش را به مزار آقا رساند. شاهرخ میرزای نابینا که در خود یارای جنگ و مقاومت در مقابل آقا محمد خان را نمیدید، صلاح در آن دانست که با نرمی و ملاطفت رفتار کند. در پی این تصمیم با جمعی از بزرگان مشهد به پیشواز زائران امام رضا رفت. زائران امام رضا هم فی‌الفور او را دستگیر کردند. آقا محمد خان که مرد مهربان و پدر مادرداری بود، به زبان خوش به شاهرخ میرزا گفت که مثل بچه آدم جواهرات نادری را به او تحویل داد. شاهرخ میرزا که انگار زبان خوش سرش نمیشد و فکر میکرد که آقا محمد خان دارد با او شوخی میکند، رضا خودش را به کوچه علی چپ زد و از وجود جواهرات اظهار بی‌اطلاعی کرد. آقا محمد خان هم که برخلاف تصور شاهرخ میرزا اصلاً اهل شوخی نبود، دستور داد تا دور سر آن کور مادرزاد را خمیر گرفتند.
سپس چند ملاقه سرب داغ ریختند وسط کلش. شاهرخ میرزا که دید شوخی شوخی دارد میمیرد، مجبور شد هرچه جواهر پنهان کرده بود دو دستی تقدیم آقا محمد خان کند. قبله عالم ایران زمین وقتی چشمش به آن همه جواهرات افتاد، یادش رفت که پادشاه کشور ایران است. مثل آدمهای ندید بدید خودش را انداخت روی جواهرات و بنا کرد به غلط زدن. میرزا محمد تقی خان لسان الملک سپهر در کتاب ناسخ التواریخ در مورد علاقه آن قاجارزاده به جواهرات می نویسد: مسموم افتاد که آقا محمد شاه از غلبه بر خاندان نادرشاه و به دست کردن آن همه لآلی آبدار و جواهر شاهوار چندان شاد خاطر شد که بفرمود در رواقی نطعها بگستردند و آن همه جواهر را بر زبر نطعها بریختند. آنگاه رواق را از بیگانه بپرداخت و چند نوبت از این سوی رواق تا بدان سوی را با پشت و پهلو غلطان غلطان برفت. برای آنکه بدانید عاقبت شاهرخ میرزای مادر مرده چه شد، به عرضتان میرسانم که شاهرخ میرزا در هنگام انتقال به تهران بر اثر شکنجه های فراوانی که از آن ظاهران امام رضا دیده بود، در نزدیکی دامغان به طور جدی مرد که مرد. آقا محمد خان بعد از آنکه مقداری غلطان روی جواهرات نادری غلطید و عقده‌هایش کمی تسکین یافت، تصمیم داشت که لشکر به بخارا بکشد، اما به او خبر دادند که سپاهیان دولت روس برای پس گرفتن گرجستان راه افتادند. آقا محمد خان هم از لشکر کشی به بخارا منصرف شد و لشکریانش را برداشت و غلطان راهی گرجستان شد. حالا از شانس آقا محمد خان بود یا از شانس سپاهیان دولت روس، در همان زمان کاترین دوم میرد و جانشین او تزار پل اول دستور میداد تا سپاهیان روس برگردند. آقا محمد خان که از مشهد تا گرجستان را کوبیده و رفته بود، برای آنکه خودی نشان دهد 2 مرتبه شروع به تاخت و تاز کرد و چون سپاهیان روس هم نبودند تا جلوی او را بگیرند، خودش را پاک لوس کرد و رفت شهر شوشی را هم متصرف شد. آقا محمد خان را در همین شهر شوشی داشته باشید تا داستانی را برای شما نقل کنم و بعد ما هم برگردیم به شهر شوشی و دنبال شرح حال این مرد مهربان را ادامه بدهم. انگار در سفر اول لشکرکشی آقا محمد خان به گرجستان، زنان ارمنی که فال قهوه میبینند برای او فال قهوه گرفته و در فنجان دیده بودند که اگر بعد از او بابا خان پسر خانداداشش حسین قلی خان جانسوز پادشاه شود، کشور ایران به اوج ترقی میرساند و خاک آسیا و اروپا را ضمیمه ایران خواهد کرد. روی این عقیده آقا محمد خان سعی داشت مدعیان سلطنت بابا خان که بعد به نام فتحعلی شاه پادشاه ایران شد تا آنجایی که میتواند از سر راه او بردارد. یکی از مدعیان احتمالی برادر رشید و دلاور خودش جعفر قلی خان بود. آقا مهدی بامداد در کتاب شرح حال رجال ایران جلد اول صفحه 123 در مورد جعفر قلی خان و سرانجام وی چنین نوشته است: آقا محمد خان قاجار پادشاهی سفاک و خوناشام بود، اما بودند بسیاری از مردم فرومایه که او را بزرگ مینامیدند، همان بعضی از مردم، و با چاپلوسی و چاکری ادامه سلطنت او را میخواستند. درباریان آقا محمد خان عده‌ای نوکرمنش بودند که توجهی نداشتند که او با چه قساوت قلبی آدم میکشت و جان انسانها را میگرفت. آنها فقط در اندیشه به دست آوردن مال و ثروت بیشتر و رفاه خانواده خیش بودند. یکی از این درباریان که سعی داشت پادشاه را بخنداند، لوطی صالح دلقک معروف بود. آقا محمد خان در همه جا جاسوسانی داشت و یک روز به او خبر دادند که شب گذشته لوطی صالح در نزد جمعی که برادرش جعفر قلی خان هم در میان آنها بوده به مسخرگی پرداخت یا حتی تقلید صدای خود او یعنی شاه را هم درآورد و دیگران با صدای بلند خندیدند. شاه شنیدن این خبر سخت به خشم آمد و ناگهان فریاد کشید: او را بیاورید، جعفر قلی خان را بیاورید. قلاولان به سرعت رفتند و جعفر قلی خان را آوردند.
آقا محمد خان به چشمان او نگریست و گفت: میدانی برای چه اظهارت کردم؟ جعفر قلی خان پاسخ داد: نمیدانم رأی جهان مطاع بر چه تعلق گرفته است. آقا محمد خان گفت: میخواهم قدری بخندم. هوس کردم جان دادن برادر رشیدی چون تو را تماشا کنم. جعفر قلی خان بر خود لرزید و به التماس افتاد، اما آقا محمد خان بدون توجه دستور داد که طنابی بر گردنش انداختند و در مدتی کوتاه خفش کردند. البته در دنباله داستان که مفصل است، آقای بامداد نوشتند که آقا محمد خان لوطی صالح را هم احضار می کند و چون لوطی صالح 8000 تومان پول مسخرگی شب قبل خود را به آقا محمد خان می دهد، آن بزرگوار هم به جای کشتن او دستور می دهد دماغ لوطی صالح را ببرند و لوطی صالح دماغ بریده هم از محله خود که امروز به نام گذر لوطی صالح معروف است رفته و از شهر تهران خارج می شود. حالا برگردیم به شهر شوشی. این شهر شوشی جایی است که آقا محمد خان مهربان جام مرگ را سر می کشد و غلطان غلطان به سرای دیگر منتقل می شود. در مورد نحوه کشته شدن آقا محمد خان در شهر شوشی روایات گوناگونی نقل شده است. آدم نمی‌داند از دست این مورخان دراز و کوتاه به کدام دادگاه عارض شود. یکی می‌نویسد که به خاطر نصف جوجه‌ای که از ظهر برای شامش نگه داشته بود و مستخدمین آن را خورده بودند، دستور می‌داد آنها را که 3 نفر بودند بکشند، ولی آن 3 نفر او را می‌کشند. دیگری می‌نویسد که مقداری زردآلوی نوبر برای او می‌آورند و مستخدمین زردآلوهایش را می‌خورند و آن غذایا اتفاق می‌افتد. شما را به خدا ببینید زردآلو کجای و جوجه کجا؟ این دو خوراک هیچ نسبتی از نظر وزن و قافیه با هم دارند که بگوییم چون نزدیک به هم بودند مورخان اشتباه شنید و اشتباه نوشتند؟ حالا اگر یکی نوشته بود زردآلو و دیگری مینوشت شفتالو، باز جای اغماض بود، اما جوجه زردآلو اصلا قافیه‌شان با هم جور نیست، مگر بگوییم شعر نوست. ای کاش همین دوتا بود. بعضی از مورخان نوشتند که به خاطر نصف خربزان اتفاق میافتد. این دیگر از شعر نو هم گذشته به شعر سپید و جیغ بنفش نزدیک شده است. این مورخان محترم آنچنان بنده را عصبانی کردند که تصمیم داشتم بردارم بنویسم که آقا محمد خان نصف ساندویچ همبرگرش را برای شام نگه می‌دارد و مستخدمین شکمو آن نصف ساندویچ همبرگر را می‌خورند و آن غذایا اتفاق می‌افتد. بهتر از قصه را کوتاه و زودتر برویم مراسم قتل آقا محمد خان را تماشا کنیم تا قدری دل‌هایمان خنک شود. حالا خربزه بوده یا جوجه یا زردآلو یا پیراشکی، آنچه مسلم است آقا محمد خان ظهر نصف آن را می‌خورد و بقیه را برای شامش می‌گذارد. مستخدمین شکمو که اصلا فکر نمی‌کردند که اعلیحضرت همایونی شاهنشاه قدر قدرت ایران آنقدر گدا گشته باشد و شب 2 مرتبه آن بقیه را طلب کند، لذا می‌نشینند و بقیه را نوش جان می‌کنند. اما شب آقا محمد خان دستور میداد که بقیه را برایش ببرند. حالا بیا درستش کن. مستخدمین شکمو هم خودشان را برای آقا محمد خان آقا لوس میکنند و میروند به عرض ملوکانه میرسانند که ما تهمانده را زهر مار کردیم. آقا محمد خان هم که از آدمهای لوس اصلا خوشش نمیآمد فریاد میزند: آهای جلاد، بیا سر این 3 نفر را ببر. چون آن شب جمعه بود، جمعی عرض میکنند که کشتن آن تهمانده خورها در شب جمعه شگون ندارد. آقا محمد خان بخت برگشته هم قبول میکند و قرار میشود آنها را روز شنبه که ثوابش بیشتر بوده بکشند. آن 3 مستخدم شکمو به نامهای صادق نهاوندی و خداداد و عباس چون اطمینان داشتند که حرف شاهنشاه برو برگرد ندارد و حتما کشته خواهند شد، در شب 21 ذی‌حجه سال 1211 هجری قمری داخل خوابگاه شاهنشاه می شوند و خیلی محترمانه و در کمال ادب و نزاکت سر مبارک آقا محمد خان را گوش تا گوش می برند و مثل یک دسته گل می گذارند روی سینه مبارکش.
سپس مقداری از جواهرات سلطنتی را که دم دست بوده برداشتی و پاورچین فرار میکنند. ما از این واقعه تاریخی چند درس میتوانیم بگیریم. اول اینکه میگویند هر کس خربزه خورد پای لرزش مینشیند از بیخ و بن اشتباه است. چون خربزه را صادق خان نهاوندی آقای خداداد و عباس آقا خوردند، اما آقا محمد خان بینوا و بیگناه و مهربان پای لرزش نشست. دیگر اینکه اگر روزگاری شاه شدیم به طرف شهر شوشی نرویم. اگر ایجاب کرد و رفتیم و متوجه شدیم که مستخدمین درگاه ما خربزه یا هر چیز دیگر را خوردند، یا به روی مبارک خودمان نیاوریم. اگر به روی مبارکمان آوردیم، باید یادمان باشد که حرمت شب جمعه و روز جمعه را نگه نداریم و فوراً دستور بدهیم که آقای جلاد سر آنها را ببرد. آقا محمد خان قاجار از روز تاجگذاری تا لحظه‌ای که در شهر شوشی مجبور شد کشته شود جمعاً 2 سال و نیم، یعنی 910 روز سلطنت کرد. در این 910 روز آن پادشاه عالم و دانشپرور در سراسر کشور ایران یک باب مدرسه نساخت. در عوض 910,000 انسان را سر برید و شکم پاره کرد، یعنی روزی 1000 نفر. به جای آنکه 910,000 گاواهن بسازد و کشاورزی مملکت را رونق دهد، 910,000 شمشیر و 910,000 نیزه و 910,000 کارد و خنجر و ساطور ساخت. در آن 910 روز سلطنت بیش از 910,000 انسان را به غلامی و کنیزی کشاند و 910,000 خانواده را آواره کرد و 910 مزرعه را پایمال صبح اسبان سپاهیان خویش کرد. خدایش بیامرزد. مرد بسیار مهربان و پادشاه بسیار رعیت نوازی بود. در مورد شکل و شمایل و بعضی از خصوصیات اخلاقی اصیلزاده سر جان ملکوم در کتاب تاریخ ایران نوشته است: اندامی ضعیف داشت. صورتش اگرچه هیچ وقت در دیدن نکو نبود، ولی در هنگام غضب حالتی مهیب می‌یافت و هم بدین سبب خود او نمی‌خواست کسی بر صورت وی نگاه کند. افعال اواخر ایام حیات نادرشاه یک سبب کلی و نرمی و ملایمت کریم خان نیز به سبب وضعی که ایران داشت میتوان گفت سبب دیگر بود که از اطراف مملکت هر کسی توانست لوای خودسری برافراشت. آقا محمد خان به تدبیر سرهای پرغرور را از پا انداختی و ملک را آرام ساخت. با اهل شریعت به احترام و رأفت زیستی، خود نیز علی‌الظاهر مقدس بود. همیشه نماز بر وقت کردی و هر نیمه شب اگرچه در عرض روز زحمات بسیار کشیده بود برخاستی و به عبادت پرداختی. در عقوبت خطاکاران و سیاست مفسدان بر کسی ابقا نکردی. ضباط و عمل و اعیان مملکت و سپاهی و قطاع الطریق را هر کس از حد خود تجاوز نمودی سزای خود دیدی. با درباریان مکرر سخت گرفتی و گاه گاه ظلم کردی، مگر با حاج ابراهیم کلانتر اعتماد الدوله که از سایرین به اعتماد و احترام وی امتیاز داشت. آقا محمد خان چون ثمره اختلاف زندیه را دیده بود، در ایلاف و ائتلاف قاجاریه غایت جهد مبذول داشتی، چنانچه بعضی کشتن و برانداختن برادرهایش را به جهت انجام این مطلب می‌دانند. سلوک وی با سپاه بهتر از سایر طبقات رعایا بود. مواجب سپاهیان غالباً به قاعدی و بر وقت رسیدی. کسی را بدون فرمان پادشاه یارای آن نبود که دست به غارت برگشاید، ولی چون فرمان غارت از وی صادر شدی هر کس هرچی یافتی ملک تلق خود او گشتی. اما افسوس که آن پادشاه مهربان و رعیت پرور در شهر شوشی غلطان از این جهان رفت و هنوز هم دارد میرود. آقا محمد خان آنقدر مردمی و دوست داشتنی بود که پس از کشته شدنش یکی از نزدیکترین یارانش با دیدن سر بریدی او در حالی که گلوله اشک می‌ریخت خطاب به سر بریده نازنین آقا محمد شاه چنین نالید:
بدتر از شمر و یزید سر نحست که برید. از بناهای تاریخی زمانی پادشاه عدالت گستر می توانیم از یک تپه چشم در شهر کرمان و یک مناره از کله انسانها در گرجستان و تعداد زیادی قبرستان در نقاط مختلف کشور عزیزمان ایران نام ببریم. دوستان متشکریم که تا پایان این قسمت با ما بودید. در قسمت بعد به زندگی فتحعلی شاه قاجار میپردازیم. پس تا قسمت بعد خدا یار و نگهدارتان.